اذا وصلت الیکم اطراف النعم فلا تنفروا اقصاها به قلت شکر. فرمود اگه یک سلسله نعمتی به شما رسید، این سلسله ادامه دارد. همین که یه بخش از نعمت به شما رسید، مبادا مغرور بشید، این رو بیجا صرف بکنید، وگرنه اون بقیه سلسله نخواهد آمد. اگر چند تا پرنده نعمت به کنار سفره شما آمد، شما ناشکری نکنید که بقیه دیگه برمن. می‌فرماد این سلسله نعم مثل این دسته های پرندن. این دسته های پرنده اول چند تا میان اینجا می نشینن، بقیه به دنبال اون میان. اگر اینا احساس کردن که اینجا خطر هست، فوراً برمیخیزن. وقتی اینا برخواستند، اونا دیگه نمیان. فرمودن نعمتی که داره میاد، شما اینا رو در راه خلاف صرف نکنید تا اون ادامه نعمت بیاد. فرمودن یه مقدار نعمتی که به شما رسید، این طلیعه یه گروهیه. شما قدر این رو بدونید، شکرگزار باشید، بقیه را نرمانید. کمتر شکرگزاری بکنید، بقیه این قافله میرمند و نمی آید.